یه گیربکس 16S ZF باز کردیم. این دیگه جدیدترین گیربکس دستی ZF که روی کامیون‌های اروپایی و جدیدن هم که می‌دونین رو کامیون‌های چینی که میاد این گیربکس با این پوسته. حالا 2220 2022 2022 2023 اینا کداشه که مهم نیست، کداش همشون یکی هن. حتی داخل اینا با اون شطرنجی‌های قدیم هم یکیه. بریم ببینیم داستان لوازمش چیه و چیا رو خراب کرده، چرا خراب کرده و همه اینا رو توضیح میدم. خب اینم قطعاتش که باز کردیم. این همین 5 تیکاییه که دوستان زنگ میزنن و میگن کد فنیاش نیست و من بارها توضیح دادم. یه ویدیو کامل راجبش داریم که گفتم مثلا کد فنی ها رو نگاه نکنین و میتونین 5 تیکه رو خودتون انتخاب کنین چی بخوره. الان توضیح میدم. این ببینین جدیدترین 5 تیکه زدفه که قفلا روی این دنده هاست. این که مولیبدونه و مدلی که کربن میخوره. این یکی دنده تختاشون شبیه همه ولی داخل اینجا ببینین این ترمز اینجا برنجیه، چیز کربونه، اون مولیبدونه. این یکی مولیبدونه که شیار داره و دنده تختاش فرقشون اینجاست. فرقشون این لبه است که اینجا ببینین کاملا صافه ولی اونی که مولیبدون خورده اینجوری شیار روغن داره. چرا که شیار روغن روی کربن رو گذاشتن رو خود دنده ترمز. اینا رو جابجا نندازین. میگن دوستان کد فنیاش نیست. اونو نبر، بذار تیکه تیکه میبریم. کد فنیاش دوستان میگن نیست و گیر نمیاد. چیکار کنیم؟ اولا که هست، حالا اونجایی که خرید میکنین نداره، پیدا میشه. 2-3 مدل جنس مختلفش هم هست، یعنی فقط زدفش هم نیست، همه اینا پیدا میشه. ولی خب اگه نداشتین یه ویدیو داریم راجع به اینا که میتونین اینا رو تغییر بدین. ببینین الان اگه اینا گیر نمیومد من مدل قدیمی تر 5 تیکه رو مینداختم و یه مثلا از 3 و 4 یه دونه از این رابطه ها رو تغییر میدادم. این رابطه حالا 1 و 2 ولی 3 و 4 اینو تغییر میدادم که قفلای 5 تیکه ها بخوره بهش. روی شفت کلاج هم که اصلا لازم نیست، همشون خودشون دارن اکثر شفت کلاج ها. میتونین 5 تیکه 3 و 4 قدیم رو بندازین که این قفلا دیگه روی دنده نباشه و روی کشویی باشه. حالا کشویی قفلا رو اینجا اگه داشته باشم من نشون بدم بهتون که نه متاسفانه. این دوتا گیربکس هم دوتاشون هم از همین 023 میخوره کشویاشون. 5 تیکای 3 و 4 و اوور خرابه که شبیه همن کاملا. میتونیم من الان چیزی که سفارش دادم بیاد، این کربونیه رو دیگه سفارش ندادم، از همین مدل سفارش دادم. دوتاشو از همین میده، یعنی 3 و 4 اوور رو همینو میندازم، مشکلی هم نداره. کشویی هم که یکی هستن 023. حتی اگه کشویی قدیمم روی اینا بندازم و رابط بخوره، میگم اینجا زیاد نمیشه دونه دونه همه تیکه ها رویم، چون یه ویدیو 10 دقیقه‌ای فقط راجع به این 5 تیکه ها که چطور تشخیص بدیم به هم دیگه کدوم میخورن و کدوم نمیخورن داریم. اون رو ببینین دیگه کاملا متوجه داستان میشین. یه تشکری کنم بابت دوستانی که حمایت میکنن، همیشه لایک میکنن، کامنت میذارن، دمتون گرم. اون دوستانی که ویدیو هم میفرستن واقعا دستشون در نکنه، کلی چیز ازشون یاد میگیرم. بقیه دوستانم اگه ویدیو بگیرن از کاراشون برای من بفرستن واقعا خوشحال میشم، لطف میکنن. و یه نکته هم بگم راجع به دوستانی که تماس میگیرن، من اصلا مهم نیست شما 20 متر اونورتر مغازه دارین، مکانیکین، راننده‌این، یا حتی قرار بوده مثلا یه گیربکس بیارین من تعمیر کنم، حالا بردین جای دیگه دارین باز میکنین، من مشکلی ندارم. اصلا موقعی که تماس میگیرین لازم نیست حتی معرفی کنین و بگین کی هستین، چه کاره هستین. اصلا نیازی به این دوستانی که تماس میگیرن میدونن من اصلا نمیپرسم اینا رو، مگه اینکه لازم باشه حالا بپرسم مکانیکین یا نه. پس اینم دیگه مشکلی نیست، گفتم که دیگه خیالتون راحت باشه دوستان. ایراد بعدی که برداشته و توی باز کردنش دیدیم، بریم بگم چیه داستان. ایراد بعدی این گیربکس این خلاص شدن این پیمای هوزنگ سبک سنگین هست که پیما تکون میخوره. ببینید اگه دیده بشه داخل ویدیو، و ترک برداشته کامل، دیگه هوزنگ به درد نمیخوره. ما یه دونه استوک تمیزگیر آوردیم و
میبندیم. اینو چند مدل دنده صاف و کج و کوتاه بلند داره که حالا ما مطابق همینی که داشتیم انداختیم. میتونستم تغییر بدم، حالا بلندترش هم بندازم، ولی خب نخواستم واسطه و اینا رو تغییر بدم. گفتم توی ویدیو قبلا چرا اینا این مشکل میخوره. داستان اینه که این خار پشت این شفت خورده میشه، یکی از دلایلش اینه، خورده میشه و این واسطه‌ای که روی خار میشینه و میره اینجا دنده ها رو نگه میداره بازی میکنه. دنده ها قاعدتا پس وقتی که اون بازی کنه دنده ها شروع میکنه به بازی کردن و پیما لغ میشه و هوزنگ هم به این روز در میاد. گیربکس هایی که شفتای صاف دارن، انتهاشون صافه، واقعا بهتر از این مدلی هن که کج. این به خاطر صدای کمتر این کارو کردن. اون گیربکس هایی که میگم شفتاشون راسته 221 و 151 اون دو مدل شفتو داره. این گیربکس تخم مرغی ندارن اونو که شفتا صاف باشه. دنده هاشون اون مدل ها خیلی خب کمیابن، روی ماشین خیلی کم قدرتی گذاشتن اون گیربکس رو، ولی اگه گیر آوردین و خواستین گیربکس عوض کنین واقعا اونا دیگه این مشکل هوزنگ و اینا رو نداره. 10 سال 20 سال هم کار کنه این پیما نلغ میشه، چون دنده صاف. این دنده داره دائم این دنده رو بازی میده، شفت دائم داره این دنده رو بازی میده و میکشه سمت خودش، فشار میاد به پیم. ولی وقتی صاف باشه دیگه فشاری رو پیم نیست، هوزنگ نیست، هیچ فشاری نیست، فقط یه مقدار صداش توی سنگین مخصوصا زیاده. الان من خار رو تعویض میکنم. اینم بگم که این خار معمولی نیست، شما یه خار معمولی نندازین، این باید ضخامتش رو اندازه بزنین، حالا یا گیر بیارین. اکثر اونایی که لوازم زدف میفروشن، حالا هر جنسی باشه، این خار رو دارن. یه ذره کمیابه ولی گیر میاد، چیزی نیست که گیر نیاد. اینم خرابی کامل این گیربکس. بقیه چیزاش هم خب سالمه و حالا چیزای مصرفی مثل تیبرنجی و اینا رو تعویض میکنیم و مثل همیشه موفق باشین و همین.